بیزنس پلن چیه؟ چه فرقی با بیزنس مدل میکنه و چه اجزای مهمی داره؟ تو این ویدیو با من همراه باشید تا جواب همه این سوالا رو بهتون بدم. سلام علیکم، امیدوارم که عالی باشید. من مانوئل هستم، مانوئل وهانجانیان. تو این کانال در مورد استارتاپ ها، کسب و کارهای اینترنتی و حتی آنلاین شاپ ها صحبت میکنم. پس اگه این مفاهیم براتون جذاب هستش، این کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله و لایک هم یادتون نره. تا بریم سر وقت ویدیو. خب بیزنس پلن چیزی که احتمالاً اکثر سرمایه‌گذارا و اکثر تیم‌های استارتاپی باهاش آشنایی دارن و دنبالشن، اما یه تفاوت خیلی بزرگ با بیزنس مدل داره و متاسفانه به جای همدیگه ازش استفاده میشه. یعنی که بعضی موقع فکر میکنن بیزنس مدل همون بیزنس پلنه و برعکس فکر میکنن اگر بیزنس مدل نوشتن پس بیزنس پلن نیازی نداره. خب بخوام خیلی ساده بگم بیزنس پلن چیه؟ بیزنس پلن مسیر رسیدن به بیزنس مدل یا منطق کسب و کار شما رو توضیح میده، به همین راحتی. پس بیزنس پلن قراره در بخش‌های مختلفی که توش تمام موارد مرتبط که باید یه نفر بیرونی، یه ذی‌نفع بیرونی بدونه رو شامل میشه و قراره بیزنس مدل رو توش تشریح بکنه. پس بر اساس این صحبت من اول ما نیاز داریم که بیزنس مدلمون در بیاد، بیزنس مدلمون رو نهایی بکنیم و براش بیزنس پلن بنویسیم. حالا سوال شاید بپرسید که خب مالا تو گفتی محصول یک استارتاپ نهایتا بیزنس مدلشه یا محصول کسب و کار بیزنس مدلشه. بله، شما همون بیزنس مدلی در همون شرایطی که دارید، در استیجی که هستید دارید اون رو می‌نویسید، در اون استیج نیاز به بیزنس پلن دارید. قراره این بیزنس پلن به ذی‌نفعان بیرونی بگی که قرار چیکار بکنید. ذی‌نفع بیرونی کیان؟ میتونه سرمایه‌گذار شما باشه، میخواد بانکی که به شما پول بده باشه، میخواد اعضای تیم شما باشه، رئیس هیئت مدیره، اعضای هیئت مدیره شما باشه، سهامدار شما باشه، اصلا مدیران شما باشه. هر کسی که قرار هستش یک ارتباطی با این بیزنس داشته باشه و ببینه آیا این بیزنس فردایی داره، آینده‌ای داره یا نه. پس بیزینس پلن قراره بگی که من قراره چیکار کنم توی مدت زمانی و قراره چجوری این بیزنس مدلی که در مورد صحبت کردم رو محقق کنم و چجوری قراره بیزنس رو اجرا بکنم، با چه شرایطی، با چه شرایط مالی، چه پیشبینی مالی دارم، چه اقداماتی دارم و تمام مواردی که میخوام تو ادامه بهتون توضیح بدم. خب بخش اول خیلی مهمه، یعنی یکی از مهمترین بخش های بیزنس مدل میشه این بخش اول که عملا میتونم بگم که این چند صفحه رو ابتدا میخونن و آیا تصمیم میگیرن که ادامه بدن یا تصمیم میگیرن ادامه ندن. این دو صفحه چیه؟ Executive Summary، خلاصه مدیریتی. این خلاصه مدیریتی قراره تو 3-4 صفحه همون داستان الیویتر پیچ رو داشته باشه. میخوایم توی ارائه آسانسوری بگیم که چرا ما خوبیم و چرا باید رو ما سرمایه‌گذاری بشه، اصلا چرا این بیزنس جذابه و این بیزنس کار میکنه. خب این اکزیکیوتیو سامری چی باید بگه؟ همونطور که دارید میبینید تو قسمت اول باید بگه که ایده شما چیه و کلا توی یکی دو تا جمله بیشتر نباید این رو بگید. همون بحث الیویتور پیچه. تو بخش بعدی باید پروداکت و سرویستون رو کامل تشریح بکنید، چه مشکلی رو از آدم حل میکنه و راه حل شما چیه. پس تمرکز روی مشکل بسیار اینجا حائز اهمیت میشه. بخش سوم اهداف کسب و کار شما چیه، قراره چه انتظاری از این بیزنس تو 1-2 سال 3 سال تا حتی 5 سال آینده داشته باشیم و تارگت مارکت شما چیه، اون سگمنت شما چیه، اون کاستومر ایدئال شما چیه. بخش بعدی میشه اون بحث رقابت و چه تفاوتی رو شما دارید، همون بحث ارزش پیشنهادی و مزیت رقابتی. اما اگر نمیدونید چیه، طبق معمول اینجا اپیزود داریم براش میتونید بری و مطالعه بکنید. و بخش بعدی میشه اون تیم مدیریته و ثابت کنی که ما اینو میتونیم. و در نهایت بحث کلیتی در مورد مسائل مالی این داستان و چرا اصلا ما فکر میکنیم این بیزنس پروفیتبله و سودآوره. چیزی که متوجه شدیم این هستش که اکزیکیوتیو سامری باید انتهای داستان نوشته بشه، یعنی شما بخش‌های مختلف دیگه رو باید بنویسید، برگردید اکزیکیوتیو سامری رو بنویسید.
خب بخش بعدی میشه بحث کامپانی دیسکریپشن یا حالا شرح کمپانی یا شرح کسب و کاری که میخواید در موردش صحبت کنید تو این بیزنس پلن. بخش اول ماست و یکی از مهمترین بخشاست. اما چه بخشایی داره؟ خب مشخصا شما نیاز دارید که میشن خودتون یعنی مأموریت خودتون رو بگید، چشم انداز خودتون رو اونجا بگید، فلسفه وجودیتون رو اونجا قید بکنید و در ادامه بیایید در مورد ارزش هاتون صحبت کنید، اهداف سازمانیتون صحبت بکنید، تارگت مارکتی که دارید، صنعتی که دارید توش کار میکنید و در نهایت اون استراکچر قانونی که براش وجود داره و نهایتا سهامداری که توش وجود داره. پس به صورت کامل این بخش باید تصویر تمام نما از کمپانی شما، بیزنس شما باشه. خب بخش بعدی میشه بحث محصولات و سرویس هایی که دارید، یعنی آن چیزی که قرار در اون بیزنس پلن گفته بشه، در مورد صحبت بشه. چجوری قراره فروخته بشه، چجوری قراره تولید بشه، چجوری قراره عملیات لوجستیک داشته باشه، ولیو چینش چیه، زنجیره تامینش چیه، زنجیره ارزشش چیه. اینا بسیار مهم. هر کدوم از اینا هم نمیدونید بنویسید، من براش ویدیو ضبط می‌کنم. و در ادامه فراینداش چیه، اصلا فرایند تولیدش چیه، دیاگرام های مختلفی اگه دارید اونجا بنویسید، اگه اسکرین شات های ازش دارید اونجا قرار بدید. تماما این بخش برای محصول شماست. تو این مرحله در مورد بیزنس مدل خیلی بیشتر میتونید صحبت بکنید، یعنی اینکه اوکی ارزش پیشنهادی من چیه، ایده قراره چجوری کار بکنه، قراره چجوری مشکل رو حل بکنه. تمام چیزایی که تو اکزیکیوتیو سامری قرار بنویسیم اینجا تشریحشه دیگه. اما بخش بعدی برمیگرده به مارکتینگ پلن. یکی از مهمترین، یعنی پلن بازاریابی شما چیست؟ خب اوکی باشه، شما خیلی خوبی، محصولت هم خوبه، بیزنس هم جذابه، اما خب چجوری میخوای بفروشیش؟ اینجا دیگه کامل شما مارکتینگ پلنتون رو بنویسید که کلا این خودش یه ترم مهمیه. اینکه اوکی من سگمنتمو چجوری شناسایی کنم، چجوری میخوام بهشون برسم، چه بودجه‌ای میخوام و برنامه اجرایی من چه. تمام اینا قراره که تو این قسمت آورده بشه. خب مطمئنا این بخش خودش چندین بخش دیگه داره. بخش اولش میشه مارکت ریسرچ. شما قراره کامل بیاید اینداستری، صنعتتون رو، رقباتتون رو، مکانیزم رقابتتون و تمام موارد مرتبط بهش رو بیایید در این قسمت قرار بدید و بگید که این مارکت چقدر با ارزشه، چقدر بزرگه و چقدر محصول من برای این بازار جذابه و فیت این بازار هستش. تو بخش بعدی باید در مورد موانع اون صنعت صحبت کنید، محدودیت‌هاش و در نهایت فرصت‌ها و تهدیدتون چیه تو این بازار. خب آشناه دیگه، ما داریم در مورد SWOT یا SWOT به قول بچه‌ها صحبت می‌کنیم. یک ماتریس بسیار جذابی هسته که اگر علاقه من باشه توی ویدیو جدا کاملش توضیح میدم. کلا قراره بگی که نقاط قوت، ضعف، فرصت‌ها و تهدیدهای من چیه و برای هر کدوم از اینا استراتژی های من چی هستش. این استابیلیتی چرا انقدر مهم میشه؟ چون شما باید از ابعاد مختلف به این داستان نگاه بکنید. مثلا چی؟ بعد مالیش و بحث اچ‌آرش، بحث یعنی منابع انسانیش، بحث خود پروداکتش، بحث مارکتش و امثال هم. بخش بعدی میاد در مورد بنفیت ها، ولیو ها و مزیت ها رقابتی صحبت میکنه. تو بخش بعدی کامل سگمنتیشن میکنید، مشتری هدف خودتون رو اینجا مینویسید و دقیقاً هم اون حالا میخواید پرسونا بنویسید، در مورد توضیح بدید و هر چیزی که اینجا به درتون میخوره و بلدید رو ازش استفاده بکنید. و یه بخش مهم داریم تو این مارکتینگ پلن که میرسه به رقبای اصلی، رقبای مهم رو ما بررسی بکنیم و ماتریس این مقایسه هم براشون بکشیم. وقتی داریم در مورد آنالیز رقبا صحبت میکنیم باید ابعاد مختلف رو در نظر بگیریم، یعنی شما میایید با چند تا ویژگی یا چند تا پارامتر خودتون رو مقایسه میکنید با بقیه و تو این ماتریس ها و تو این مقایسه باید حواسمون باشه. نباید بگیم ما خیلی خوبیم و همه چیز عالیه، ما اصلا بهترینیم و اصلا رقبا هیچی ان، رقبا بدن. این اشتباه، یعنی تو این باکس نباید اصلا وارد این مباحث بشه. باید واقعیت رو بگی و کاملا واقع بینانه اون فاکتورها رو انتخاب بکنید. حالا این فاکتورها چیه؟ این فاکتورها کاملا به ارزش پیشنهادی شما باید مرتبط باشه، یعنی اینجا باید ارتباط منطقی با ارزش پیشنهادیتون و مزیت رقابتیتون ایجاد بکنید و بیایید از اون فاکتورها استفاده کنید تا نشون بدید که چرا من تو این رقابت برنده خواهم شد. در نهایت نیاز به پوزیشنینگ داریم. بخش بعدی میخواد بگه که اوکی شما قراره در کجای بازار قرار بگیرید و این ماتریس پوزیشنینگ رو باید داشته باشید که اینجا تو این تصویر
براتون میذارم. یعنی دقیقاً میخواید بگید بر اساس 2 تا پارامتر من کجا هستم، اصلا من میخوام گرانترین و نمیدونم با کیفیت ترین باشم. اما مهمترین بخشش تو این سرفصل مارکتینگ پلان میشه اینی که خب اوکی قراره چجوری برسونی دست مشتری، یعنی کانالات چیه، کجا میخوای تبلیغ کنی، از چه طریقی میخوای تبلیغ کنی، میخوای آفلاین، آنلاین تو چه بخشی، سوشال میدیا مارکتینگ میخوای بکنی، نمیدونم ریمارکتینگ بکنی، ریتارگتینگ بکنی، تبلیغات اینفلوئنسری بکنی، وبینار مارکتینگ بکنی. همه اینا رو میای قرار میدی، کاملا برنامه‌ش هم مینویسی و میگی اوکی این استراتژی، اینم برنامه و از هر کدوم از اینا، از هر کانال و از هر بخش این انتظار رو دارم. و در نهایت میرسیم به پول. تمام اینها چقدر هزینه دارد و تمام اکتای من چه زمانی دارم و کی و چقدر پول میخوام، کوارترلی میخوای بدی، ماسلی میخوای بدی. عجله نکنید، یه بخش دیگه هم مونده تو این قسمت، بحث پرایسینگه. حالا قیمت گذاری این محصول شما چطوره، قراره چجوری قیمت گذاری کنید، چه استراتژی دارید و در ادامه میخواید چه بلایی سر این قیمت ها بیارید. اگر نمیدونید بحث پرایسینگ چیه، این اپیزود برای شماست. اما تو بخش 11 و 12 میخوایم در مورد بحث توزیع، بحث فروشش و کانال‌های فروشش صحبت بکنیم. احتمالاً فورپی رو شنیدید دیگه. ما داریم دقیقاً در مورد تو مارکتینگ پلان داریم در مورد فورپی صحبت میکنیم و کلاً این فورپی حالا چند تا پی دیگه هم داره، کامل اینجا باید تشریح بشه دیگه. خب فورپی چیه؟ پروداکت، پرایس، پروموشن و پلیس. رسیدیم به چهارمی، پلیس. بله، در مورد پلیس باید صحبت کنیم. جات کجاست؟ قراره کجا این محصول رو ارائه بدی، دفتر چجوریه، مراکز فروش چیه و چجوری قراره تامین بکنی. بحث تامین هم اینجا کامل، ساپلایر رو اون بحث زنجیره تامین رو هم باید کامل اینجا تشریح بکنی. و میرسیم به گل داستان، بحث پیشبینی فروش. هزینه رو آوردیم اما میخوایم در مورد فروش صحبت کنیم. اوکی، پیش بینی فروش ما مثلا در برنامه 5 ساله چیه؟ اما در نظر بگیرید که معمولا یک بیزنس پلن خوب تو همین بحث پیش بینی فروش هم دقیق باید عمل کنه. یعنی چی؟ یعنی ما باید بریم سناریوهای خوشبینانه، بدبینانه و واقع بینانه رو براش بنویسیم، چون به هر حال داریم پیش بینی میکنیم دیگه. و هر چقدر این سناریوها دقیق و کامل باشن، همونقدر شما بیزنس پلن جذابی دارید. اما در نظر بگیرید من دارم اون بحث پرفکت بیزنس پلن رو صحبت میکنم و بعضی موقع شما نیاز دارید شاید 10 15 صفحه کار رو جمع کنید به ما، حالا اینوستورتون بدید و اونم قبول میکنه. اما من دارم در مورد یه چیز کامل صحبت میکنم. اما میرسیم به سرفصل بعدی. کامل مارکتینگ پلان تموم شد، الان رسیدیم به بحث آپریشن، بحث عملیات. کامل قراره چجوری، اگه تولید داری کامل باید در موردش صحبت بکنی، اگه تعمیر نگهداری داری باید صحبت بکنی، اگه انبارداری داری، اگه فرآیند تولید نرم افزار داری اونو باید کامل تشریح بکنی. و اینجا کامل در مورد عملیات، کامل قراره بگی که چه فرآیندهایی تو عملیات دارم، قراره چیکار بکنم و قراره چه فرآیندی رو دنبال بکنم. کامل اینجا تو این بخش جاشه. و بخش بعدی در مورد منیجمنت اند ارگانیزیشن، میخوایم در مورد بحث تیم مدیریتی و تیم صحبت بکنیم. این خیلی مهمه. شما هر چقدر بگید بیزنس من جذابه، هر چقدر بگید بیزنس من کار میکنه و پول در میاره، اما یک تیم خوبی نداشته باشید، هیچ دردی را دوا نمیکنه. پس اینجا کامل در ابتدای فعالیت اون تیم فاندران، تیم مدیران و تیم مدیران ارشد یا هیئت مدیره یا هر چیزی که میتونه نشون بده که شما چقدر قوید رو اونجا باید نشون بدید. تو بحث بعدی میایی در مورد کل سازمان صحبت میکنی و یه جورایی ارگانیزیشن چارت میکشی دیگه. یعنی کامل میای بگی که اوکی این بیزنس شامل کیا میشه. و بخش آخر این داستان برمیگرده به مشاوران و منتورهای شما. عملاً ما یه تیمی هستیم که میخوایم این کار خفن و این کار بزرگ بکنیم، اما توی این مسیر نیاز به هدایت داریم، نیاز به منتورشیپ داریم. پس اینا هم اینجوری هر چقدر خب میدونید این منتورها و این مشاورا بهتون کردیت بدن و رزومه خوب و برند آشنایی باشن، همونقدر میتونه به شما هم مقبولیت رو هم بده. این بسیار مهمه این بخشه. خب بخش بعدی میشه هزینه راه اندازی و بحث مالی، یعنی صورت‌های مالی
اون شرکت. در ابتدای فعالیت هستید، باید بگید که خب هزینه راه اندازی اولیه شما چقدره، آیا شریکی داری، شرایط حقوقی شما الان در چه وضعیتیه و چقدر شیر دادی و چقدر پول گرفتی بابتش. اینا رو اینجا باید کامل توضیح بدی. صورت‌های مالی اگر داری اینجا باید بنویسی، اگه قبلا کار کردی، مثلا اینکه آقا بدهی داری، آیا تحصیلات گرفتی، یا هر چیزی که بتونه این شرایط مالی شما رو اینجا تشریح بکنه. این بخش جاشه که کامل باید در موردش صحبت بکنیم. اما میرسیم بخش بعدی، بحث فاینانشال پلان، که اصلا یکی از مهمترین بخش هست. یعنی شما باید یک فاینانشال پلان مهم بنویسید که خودش یک ترمیه و اصلا یک ویدیو جداگانه برش داره. اینکه قرار بگید تا 5 سال آینده درآمد من چجوریه، فروش من چجوریه، با چه روندی تو رشد میکنه، موتور رشد من چیه، رو چه شاخصی برای من باید تمرکز بشه و همه اینا. عملا جنبندی تمام بخش‌های قبلی میاد تا توی قسمت فاینانشال پلان و یکی مهمترین بخش است. بچه باور بکنید که انقدر این بخش مهمه که شاید مثلا بخوام یه ویدیو جدا براش ضبط بکنم. اما بدونید که شما تو اینجا باید بگید تو 5 سال آینده قراره چجوری سودآور بشید، نقطه سر به سر کی قراره رد بکنید، بازگشت سرمایه چیه، ROI چقدره، والویشن شما چقدره و موارد این شکلی کامل تو این بخش باید تشریح بکنید. دیگه بیش از این ویدیو رو طولانی نمی‌کنم. دمتون گرم که تا الان با من بودید. اگه تا الان تو این کانال سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید. لایک و کامنت و زنگوله هم یادتون نره. دمتون گرم. فعلا